الرحمن الرحیم. یک کتابی سعودی ها قبل از مدتی نوشتنش و پخشش کردن، فوق العاده زیاد، و منم گرفتم اور دادم سیمان. اسم کتاب اینه که لا مهدی ینتظر بعد الرسول سید البشر. مهدی همون پیغمبره و بعد از پیغمبر دیگه مهدی نیست. اون وقتی عدله زیادی آورده از برای اینکه مهدی یک دستگاهی است که شیعه ها درستش کردن که از روش نان بخورن، چون بگن مهدی است غایب، ملای امام وکیل این مهدیه، صحن امام هست، باید به ملاهه بدید. دستگاه شیعه درست کردن مهدی را از برای اینکه یک نوندونی خوبه. اما کتاب مفصل و مستدل و ادله آوره، نه اینکه اینجور به این یک کلمه که من عرض کردم. کتاب 2300 صفحه است تقریبا، روایات و اقوال علما و استدلالات و مفصل. حاشیه بر این حرف اینه که واقعش سعودی ها در این دو سه ساله اخیر خیلی دارن فعالیت میکنن، واقعش یک دریای فعالیت، با اینکه جمعیتشون کمه. تمام وهابیین در سعودیه 1,000,000 نمیشن، اما قدر یک امپراتوری در عالم اسلامی دارن کار میکنن. بگید آقا پولشون زیاده، ما هم پولمون زیاده، فرق نمیکنه. دولت دارن، ما هم دولت داریم. آخوند دارن، ما هم آخوند داریم. 1,000,000 نیستن بیشتر وهابی ها، وهابی کمه، اما راستی فوق العاده کار میکنن. ما هم از نزدیک دیدیمشون، هم از کتاباشون دور دیدیمشون. مثلا از باب مثال این دوست مثال رو ستون میدارم، این دوست مثال یک همین 5-6 ماهه واسه ما جمع شده. در فرانسه 80 تا جمعیت اسلامی هست، به تمام اینها سعودیه پول میده، به تمامشون، تمامشون رو توجیه به وهابی‌گری میکنه. در قاهره سعودیه به 5,000 مسجد پول میده. اینا وقتی میدن منبر تو خطبه های جمعه هاشون حرفای محمد ابن عبدالوهاب رو بزنن. در بلوچستان ایران ملاش آمده بود پیش ما قبل از 2 ماه، گفت ما 1 مدرسه اونجا بنا کردیم. سعودیه چون دید ما مدرسه بنا میکنیم آمد 35 مدرسه بنا کرد. ولی چقدر نسبته؟ تو هنوز مدرسه ما هم تمام نشده، اما مدرسه سعودیه خیلی با زیبا و شکیل و اینا دارن پیش میبرن. خلاص، یه آقای از هند آمده بود که از اهل علمه، گاهی وقتا میاد اینجا پیش ما. ایشون میگفت سعودیه در هند 200,000 طلبه داره، وقت ما در قم 15,000 هم به زور شاید طلبه باشه. 200,000 طلبه. یه معتمر درست کرد سعودیه در بلژیک، یکی از رفقای ما خودش از معتمر آمد پیش من. گفتم چقدر بود اعداد معتمر؟ گفت 30,000. یعنی در بلژیک 30,000 جمع آوری کرده بود آخوندهای دنیا را و متدینین را به نام کنفرانس. 30,000 تو بلژیک. از افغانستان سعودیه 2,000 طلبه برده در مدینه و مکه، داره درس بهشون میده. 2,000 که بعضیشون هم شیعه هستن. اون وقت لباس و خوراک و لوازم و همه چیز، ما شب تو قم 1,500 طلبه افغانی نداشته باشیم، اما سعودیه 2,000 از افغان برده که اگر افغان در مستقبل آقای شوروی رفت بیرون، سعودیه جاشو بگیره و میگیره. تا شما ببینید یه دولت به این کوچیکی 100,000,000 دلار از برای چاپ کتب و نشر کتب وهابیت. 100,000,000 دلار اگر بخوایم تقسیم به پول ایران بکنیم در حدود 3,000,000,000 و 4,000,000,000 میشه تومان، یعنی 4,000,000,000 و 500,000,000 تومان میشه. همین تازگی تخصیص در سعودیه. خب حالا عرض کردم، شما بگید دولت جمعیت دارن، جمعیتشون از ما کمتر. بگید پول دارن، ما پول داریم. بگید دولت دارن، ما دولت داریم. چی کم داریم؟ هیچ. فقط ما واقعیش همت کم داریم. این همت کم آخرش تمام شیعه های جهان را مثل شیعه های عراقشون میکنه.
وقتش در عراق هم سعودیه کار کرد. یکی از کسانی که در عراق فوق العاده کار کرد سعودیه بود. و من یادم میاد چجوری کار کرد. حالا میخوام تفصیلش بگم که خودم از نزدیک دیدم چجوری سعودی در عراق کار میکرد. از 30 سال قبل مرتب پول میداد، مرتب کتاب چاپ میکرد، مرتب کار میکرد، مرتب مثل یه دونه جیش. دیدید قاعده جیش؟ افسر ارتش این مرتب فکر میکنه، مرتب کار میکنه، مرتب صحبت میکنه، مرتب سلاح درست میکنه تا معرکه رو ببره. سعودیه در عالم اسلامی واقعا اینجور داره کار میکنه، اونم یه روز دو روز نیست، مرتب داره کار میکنه. حتی ملاهای شیعه رو میخره. من خودم اینه دیدمش، ملای شیعه کامل واقعا راست را سعودیه میری میخره، توش پولش میری میخره. چند تا قصه من خودم دیدم این را، نه اون قصه هایی که شنیدیم. حالا فردا شب هم دلیل میشم شما بیاید اینو بگیرید. فردا شب، پس فردا شب میلاد حضرت حجت در قم، اونی که من اطلاع دارم 50 رادیو گرفته میشه. شما تو تمام این 50 موج غیر از ایران ببینید یک کلمه اسم امام مهدی هست؟ یک کلمه ابدا نیست. با اینکه در کتاب های سنی ها صده ها روایت حول امام مهدی هست، اما با سر صدا و تبلیغات و جلو گرفتن کار و اینا کم کم حضرت مهدی هم خلاصش میکنن. حتی باور کنید تو همین قم شیعه یه روزی بیاد بگه اسم امام مهدی نیاریتش، چون تفرقه درست میکنه. تو عراق همیشه دیگه من یادم میاد میگفتن احتفالات حضرت مهدی تفرقه درست میکنه. خلاصه این اینجوری نیست که ما تصور بکنیم که 4 تا احتفال گرفتیم تو خیابونها و 4 تا حسینی همونم مجلس امام مهدی گرفت. امام مهدی میمونه، هر کاری با فعالیت پیش میره. یه حرف هم ما داریم که خدا در قرآن نقض این حرف فرموده. ما میگیم خدا پشتیبان ماست، خدا در قرآن نقض کرده این حرف رو. خدا در قرآن فرموده کلن نمد هاولائی و هاولائی، گفته ما هر دو رو امداد میکنم تو دنیا. بعد آخرت مال مؤمنین خالص است، راست. اما دنیا خدا همه رو امداد میکنه. خودمون هم دیدیم دیگه، خدا شوروی تو افغانستان امدادش نکرد، 1 میلیون مسلمان کشت و 5 میلیون مطارده کرد، تو حالم هست. خدا یهودی ها رو تو فلسطین امداد نکرد، 35 سال 50 سال تو فلسطین هستن، چقدر هم مسلمان کشتن امدادش نکرد. بنای خدا بر اینه. اگر دنیا داره امتحان میشه، اگر بنا بود خدا به ابو سفیان و به یزید چک بزنه، دنیا امتحان نبود. داره امتحان دنیا، یعنی ما گفتیم تو دنیا آقا هر کسی بره کار بکنه، ما هم هر دوتون امداد میکنیم. کلن نمد هاولائی و هاولائی من عطاء ربک، از عطاء خدا. چون خدا بر معنی فیض، فیض مثل بارون خدا. بارون میبینید میاد تو خونه فاسق، میاد تو خونه عادل، هم میاد خورشید خدا تو خونه پیغمبر، میاد تو خونه ابو جهل، هم میاد آب خدا جاریست در شهرهای کفار و در شهرهای مؤمنین. عطاء خدا همیشه همینجوره، دنیا طبیعتش اینه. من تصور میکنم که واقعش باید یه قدری فعالیت حول امام مهدی به صورت خاصه، حول ائمه، حول مبادئ واقعا زیادتر بشه. فعالیت تألیفی که ما ها اهل علم، ما اهل قلمیم، فعالیت راستی طلب درست کردن، واقعا طلب ما خیلی کمه. شما نبینید تو خیابون آزاد 500 تا طلب از خیال کنید زیاده. شما نگاه کنید سعودیه در هند تنها 200,000 طلب داره. واقعش اینه، 215,000 مقابل ما کار میکنن، وقت بقیهش هم میمونن کار اضافی میکنن. وقت در مکه جامعه داره، در مدینه جامعه داره، در ریاض جامعه داره، و اینقدر طلبه درست کرده سعودیه. ما این که زده طلبه ایم و خیال میکنیم طلبه قیمت نداره. سعودیه بهتر از ماها فهمیده که چجوری طلبه حفظ اساس میکنه. شما ها برخوردید دیگه به طلبه های در به اصطلاح مکه و مدینه و اینجور حرف ها. خلاصه باید کتاب نوشت، باید طلبه زیاد کرد، باید اصرار به ائمه و امام مهدی و پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم را زیاد کرد. پوستر، لافته است، نوشتن، هر چیه، هر کسی به قدر قدرتش، تشویق اینا باید اضافه بشه. و الا واقعش یه روزی میاد که جاهای دیگه مثل عراق میشه، چون عراق یه چیزی نبود دیگه، جمعیتش مثل ماها عادی حرکت میکردن، خود ما هم یکیش بودیم.
اونا فعالیت میکردن، کار زیاد میکردن. من اسال الله التوفیق لما یحب و یرضی.